سرمایه گذاری کلمه بزرگیه نه؟ خیلیا فکر میکنن خیلی پیچیده است، اما اگه بهتون بگم کل ماجرا رو میشه با میمونها و موزها توضیح داد. چی؟ بیایید با هم این مفهوم بزرگ رو به یه داستان ساده و بامزه تبدیل کنیم. خب این سوال فقط یه شوخی نیست این دقیقاً قدرت سرمایه‌گذاری بلند مدته. اینکه چطور یه چیز کوچیک میتونه در طول زمان به یه ثروت بزرگ تبدیل بشه. شاید به نظر جادویی بیاد ولی کاملاً واقعیه. بیایید ببینیم این جادو چطوری کار میکنه. خب با قهرمان داستان ما آشنا بشید. این میمون فقط یه دونه موز نمیخواد، نه، اون یه عالمه موز میخواد. و میدونید چیه؟ این میل ساده برای بیشتر خواستن دقیقاً همون چیزیه که همه ما رو به سمت فکر کردن به رشد مالی و سرمایه گذاری میبره. و اینجا جادوی واقعی اتفاق میفته. ببینید سال اول میمون ما فقط یه نهال کوچولو داره. سالها میگذره و شاید رشد خیلی چند به نظر بیاد. اما نکته اینجاست. هر درختی که سبز میشه خودش درختهای بیشتری به وجود میاره. به این میگن قدرت سود مرکب. و نتیجه بعد از 40 سال صبر اون یه نهال کوچولو به یه جنگل کامل تبدیل شده. این یعنی پاداش واقعی نگاه بلند مدت. پس سرمایه گذاری دقیقاً یعنی چی؟ خیلی ساده است. شما برگهاتون رو که همون پول شماست امروز میکارید تا در آینده یه عالمه موز یعنی پول بیشتر برداشت کنید. خیلی ساده، شما پولتون رو جایی میذارید که پتانسیل رشد کردن داشته باشه. بسیار خوب. حالا که فهمیدیم سرمایه گذاری چیه، بیایید درباره یه ریسک بزرگ حرف بزنیم. اما صبر کنید، منظورم ریسک سرمایه گذاری کردن نیست. منظورم ریسک سرمایه گذاری نکردنه. بله، درست شنیدید. خب این یه سوال خیلی منطقیه، مگه نه؟ چرا به جای این همه دردسر برگ‌هامون رو خیلی راحت توی بانک پس‌انداز نکنیم؟ این سوال دقیقاً ما رو میرسونه به یه مفهوم خیلی مهم به اسم تورم. این تصویر تفاوت رو عالی نشون میده. یه طرف برگ‌های شما توی یه شیشه نشستن و هیچ کاری نمی‌کنن. طرف دیگه همون برگ‌ها کاشته شدن و پتانسیل اینو دارن که به یه درخت کامل تبدیل بشن. پس یادتون باشه، پس‌انداز یعنی حفظ کردن، سرمایه‌گذاری یعنی رشد دادن. و اینجاست که خطر پنهان خودش رو نشون میده. فکر کنید تورم مثل یه دزد نامرئیه. اگه قیمت موزها هر سال 3% گرونتر بشه، برگ‌های شما توی بانک عملاً 3% از ارزش خریدشون رو از دست میدن. اما اگه سرمایه‌گذاری شما بتونه سالی 6% رشد کنه، شما نه تنها اون دزده رو شکست دادید، بلکه تازه قوی‌تر هم شدید. خب حالا که قانع شدیم چرا باید سرمایه گذاری کنیم، وقتشه که 2 مسیر اصلی برای شروع این سفر رو بشناسیم. مسیر فعال و مسیر غیر فعال. مسیر اول مسیر فعاله. این راه مال اون میمون‌هاییه که خیلی جاه طلب و پر انرژی هن. باید بشینید 30 ساعت ویدیو یوتیوب ببینید، صورت‌های مالی شرکت‌ها رو زیر و رو کنید و سعی کنید پیش بینی کنید کدوم درخت موز قراره بترکونه. خلاصه که یه کار تمام وقت و پر از تحقیقه. و نتیجه این همه زحمت چی میشه؟ خب اغلب فقط یه میمون با یه سردرد وحشتناک باقی میمونه. تلاش برای اینکه از بازار باهوشتر باشید میتونه فوق‌العاده استرس‌زا و پیچیده باشه و راستش رو بخواید هیچ تضمینی هم برای موفقیت توش نیست. اما خب یه راه ساده‌تر هم هست، سرمایه گذاری غیر فعال. اینجا استراتژی خیلی ساده است. شما به طور منظم مثلا هر هفته 10 تا برگ سرمایه گذاری میکنید. اصلا هم کاری ندارید که بازار داره بالا میره یا پایین میاد. این روش که بهش میانگینگیری هزینه هم میگن، کل استرس ماجرا رو از بین میبره. البته یه نکته خیلی مهم، فرقی نمیکنه کدوم مسیر رو انتخاب کنی، هیچ استراتژی 100% بدون ریسک نیست. بازارها غیر قابل پیش بینی ان. یه روز ممکنه موز توی تیک تاک ترند بشه و فرداش کلاً کنسل بشه. در کردن این ریسک‌ها یه بخش خیلی مهم از سرمایه‌گذار بودنه. خب حالا بیایید یه کار باحال انجام بدیم. میخوایم یه تیر لیست یا لیست رده‌بندی از انواع سرمایه‌گذاری رو درست کنیم تا ببینیم هر کدوم کجا قرار میگیرن. خیلی خوب، بیایید این لیست رو سریع بررسی کنیم. رده S یعنی بالاترین رده خود موزها هستن، کمیاب و با ارزش. رده A صندوق‌های شاخصی، انتخاب عالی چون ریسک کم و رشد مداوم دارن. رده B طلا که در برابر تورم ازتون محافظت میکنه و یه حس دزدان دریایی باحالی هم داره.
رده C ارزهای دیجیتال که خیلی پرنوسانن ولی پتانسیل بالایی دارن. رده D املاک و مستغلات، برای درآمد غیر فعال خوبه. و آخر از همه رده E سهام انفرادی که راستش رو بخواید معمولاً زحمتش به دردسرش نمیرسه. حالا بیایید تمرکزمون رو بذاریم روی همون رده A. میخوایم ببینیم چرا صندوق‌های شاخصی انقدر انتخاب خوبی هستن و چطوری کار میکنن. تعریفش واقعاً ساده است. فکر کنید به جای اینکه سعی کنید بهترین شرکت موز جنگل رو پیدا کنید، یه سهم کوچیک از همه 500 تا شرکت برتر جنگل می‌خرید. در واقع شما روی کل اقتصاد جنگل شرط بندی می‌کنید، نه فقط روی یه درخت خاص. و مزیت اصلی این کار چیه؟ یک کلمه: متنوع سازی. این یعنی شما همه برگ هاتون رو توی سبد یه شرکت نمیذارید و خب این کار ریسک شما رو فوق‌العاده پایین میاره. این نمودار دقیقاً همین رو نشون میده. پول شما بین یه عالمه شرکت پخش شده. حالا اگه یکی از این شرکت‌ها ورشکست بشه چی؟ هیچی، چون فقط یه بخش خیلی کوچیک از سرمایه شما بوده. ضربه بزرگی نمیخورید. این یعنی قدرت واقعی متنوع سازی. بسیار خوب، تا اینجا کلی تئوری یاد گرفتیم. حالا وقتشه که ببینیم چطوری میتونیم این ماجراجویی رو واقعاً شروع کنیم. چند تا نکته عملی برای برداشتن قدم اول. البته قبل از هر کاری این سلب مسئولیت مهم و بامزه رو باید بگم. لطفاً یادتون باشه اینها توصیه مالی نیست و فقط برای آموزشه. پس لطفاً از میمون ما شکایت نکنید و حتماً قبل از هر تصمیمی خودتون هم تحقیق کنید. و در آخر چند تا اشتباه رایج بین تازه‌کارا هست که حتما باید ازشون دوری کنید. اول اینکه هیچ وقت بیشتر از چیزی که توان از دست دادنش رو دارید سرمایه‌گذاری نکنید. دوم، عجله نکنید. این یه ماراتونه، نه یه دوی 100 متر. سوم، منظم باشید و همیشه ادامه بدید. چهارم، وقتی بازار ریخت نترسید. این اتفاقات طبیعیه. و پنجم، گول طرحهای یه شب پولدار شدن رو نخورید. همچین چیزی وجود نداره. و حالا برمیگردیم به همون سوال اول. 40 سال دیگه شما چند تا درخت موز خواهید داشت؟ این سوالیه که جوابش فقط دست خودتونه. کل این ماجرا درباره فکر کردن به آینده است. اینکه بذرهای امروز رو بکاریم تا فردا میوه‌هاش رو برداشت کنیم. سفر سرمایه‌گذاری شما میتونه از همین امروز شروع بشه.